سلام بچه‌ها، خوش اومدید به کانال ما ریاکشن، کانال خودتون. درود، خوش اومدید با انرژی و پر انرژی طبق معمول در خدمت شما هستیم. فدای شاپور ترک داده 3 دقیقه پیش 10 دقیقه پیش ما داشتیم ریاکشن دورچی رو ضبط می‌کردیم. وسط ریاکشن دورچی یهو پیام اومد که آقا این دو نفر هم گروه ملتفتم یه ترکی دادم بالا به اسم کمین. بعد کاورش هم جالبه. جالبه خدایی. جاکشه. جالبه. کاورش خوبه خدایی. آخه این هدف این کاغذ اصلا حذفی فکر کنم سیاسی اعتراضی باشه. آره چون سرباز و تانگو. بریم ببینیم چیه. Let's go. بچه این اسمش چی بود که سوزن؟ دارت. آره. شبیه دارت. آره. وسطش کیه؟ هیچکیو نذاشتن. اگه وسطش یه نفر رو میذاشتن شاید دیس میشد. آره. شاید دیس باشه. این بد میشد. اگه دیس بود که بد میشد دیگه. دقیقاً. بریم ببینیم چیکار کردن. 3 دقیقه و 17 ثانیه. ولی کاورش خدای خیلی قشنگه، مثل میدون جنگه. آره کاورش قشنگه. ببینید میدون جنگه واقعا. قشنگ میدون جنگه. ارتشی و بعد ولی خب معنیشو من نمیتونم متوجه شم راستیتش. اینجا چند تا علامت هم هست. پولو، دلار، شناس و من فکر می‌کردم تانگه. اینا پولن. خب و هر کدومش هم فلش داره خودش. آره و تانک اینا خیلی معنی داره کاورش. حالا اونایی که زیاد متوجه میشن میتونن برای ما توضیح بدن که دقیقاً. نه یه آدم فکر می‌کردید نشونه قرمزه ولی آدم افتاده اونجا. آره این وسط یه آدم قرمز رنگ کیه؟ کی کشته شده؟ بریم ببینیم چیه. کشته شد. علاقه‌مند شدم به موزیک. بچه‌هامون توی کمی زیادن دور همن. باز اسم شاپور اومد بدون به بسم الله شروع کرد. آره شروع کرد. چه آدم قوی شروع کرد. آره. خیلی خوبه. وایس من میکس و مسترم بدونم. فکر کنم دیگه فکر کردن نمیخوام. مهدیاره دیگه. مهدیار همیشه هست. بچه‌هامون توی کمی زیادن دور همن. پلیسو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. گفتم این اعتراضی سیاسی میتونه باشه. و خیلی جالبتر مغز من اینجا درگیر کرد به پشت موزیک پشت گوش کردی؟ اینجوری صدا میاد رو شبیه چی بود؟ شبیه چیه؟ یه بار دیگه گوش کن. یه بار دیگه بریم. اینه به گوشت آشنا نمیاد. جای دیگه نشنیدی؟ زمین میدوزیم براشون کفن. بچه‌هامون توی کمی. صدای ماره نمیاد بیرون. این ماره کجا بود؟ بیف شاپور چیز بود. کجا بود؟ دقیق یادم نمیاد. آلبوم فیلم. آره یه اشتری. آره راست میگی. نه نمیدونم، شاید ربطی داره شاید ربطی نداره. ربط شاید نداشته باشه. زیادن دور همن. پلیسو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. اینم قشنگ میگه. خدای قشنگ. بچه‌ها دور همن نشستیم تو کمین پلیس چونشو پاره میکنیم. عوض کن. ما زیادیم شو کمین کمک نمیخوایم از کسی. چه فلو عوض شدی. قشنگ عوض شد. ولی واقعا اگه یه بار دیگه گوش کنم تیکرو. آره زدم هم فلو عوض شد زدم گوش کنیم. خیلی ما زیادیم شما کمین کمک نمیخوایم از کسی. کم مونده که پسی خورش کنیم کلانو دندون مزا کمی دوون بیار همین. رو دوری منگال لوپ شاپور 140 میگازه با یه کوپه رو به جلو پشت سرم پر پوک کیف. بابا مهدیار این پشت چه اداهایی داره. چقدر قشنگ. میگم کمک نمیخوایم دیگه، ما خودمون زیادیم. خودمون راه سرم پر پوک کیفم کوک دشمن گو خورش ملسه انگا خوکه. مثل مغز ندارن تو جمجمه پشت چشا پوکه. که میگن همه چی داری پس چه مرگته رو رپ حساب میکردی. بابا اصلا اومدن نقش بازی کنن توی بیتو توی موزیک. اصلا این نقش یهو میاد بغلی. مهدیاره دیگه لامصب.
داری پس چه مرگته رو رپ حساب میکردیم بود کلامون پس معرکه من بیتامو میکشم چه برسه به شما نوک خودکارو میذارم رو قلب سرد شعر باید این اشاره به یه نفر نیست به نظره؟ نه من فکر نمی کنم دیس باشه. نه نمیگم دیس، شاید یه مثلا یه ضربه زد اینجا فکر کنم ولی نظم یاری نمیکنم. نمیکنم. خودکارم از تو قوی تره دیگه. میگه رپ مثلا برای تو به شما نوک خودکارو میذارم رو قلب سرد شعر باید بود دو بدخامون بنی جای دستش یه رو نمیفهمن کشتنش رفته دیدی نیستیم فکر کردی همه چی تمومه بشین ملتفت تکمیل همه چی تمومه ببین قشنگ گفت فکر نکن نیستی دیگه هستیم دیگه. آره مکمل همه چی ملتفته. قشنگ گفت دمشیه. ببین جنس دارم بیشتره یه پاساژ زنگ خورم بیشتره یه آژانس دست تنظیمش واقعا قشنگه. دختر میخنم. آره تنظیم مهجر خیلی قشنگه. خدا تنظیمش یه عالیه. جنس دارم از پاساژ زنگ خورم که اسنپ بیشتره. اسنپ بگو فکر کنم دست تو بندا بهم نگو داداش چاقال خلافکاراش به من میگم بابا بچه هامون توی کمی زیادن دور همه. آقا من یه تشکر ویژه کنم از مهدیار. مهدیار خیلی قشنگ تنظیم کرده خدا. و شاپور هم قشنگ داره سواری میکنه. فدایی هم شاپور جفتش هم خوبن خدایی. پلیس رو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن بچه هامون توی کمی زیادن دور همه. خدایی تنظیمش خیلی مریضگونه است. آره من قبول دارم. سمه من الان این مدل شاپور رو بیشتر دوست دارم. آره اصلا فدایی شاپور ترکیبشون بمب شده خدایی. خیلی خفن. پلیس رو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن با نفسم قاطی میشه مه صبح روشن سیاهی جنگل توی چش گرگ به نبود روشن سیاهی جنگل توی چش گرگ. چقدر قشنگ وارد شد. این جمله‌شو دوست داشتم. به نبودنم خوش نکن دل تو منتظرم تنها باشی تا بگیرم خیر تو قفله به رو در همه کلبه ها دنبال. من چرا حس میکنم مثلا این تیکه رو میندازه به پوری که مثلا فکر نکن نیستم. آره. هستم ولی میگیرم دیگه. دنبالتم مثل رو سنگ محفلمون میشی نقره داغ آتیشمون روشنه تو دل کو بیتابمون نازل میشه مثل آیه ها واسمون. آقا من حرفی ندارم خدایی خیلی خوب. بیتا نازل میشه مثل آیه قرآن برام. من یه به ملتفت فنای عذرخواهی بدهکارم بابت بلیت فدایی رو. پدر بردم سر. آره بچه واقعا ما فدایی گوش نکرده بودیم اون موقع. ولی الان من دارم کم کم به قلم فدایی دارم پی میبرم. آره خدا اینو جدی دارم میگم. میگه بیتا مثل قرآن نازل میشه از سرمون. خدایی نازل میشه. خیلی خوبه. واسمون راهو وا میکنن قاتلا تا به جنبی دور تو تاریکی میگیره دونه دونه زیاد بشه سایه اگه خیز بردارم میذاری پا به فرار پیدات بکنم من تو بری تو قاره. آقا من نمیگم سیاسی من احساس کنم دیسه. نه ببین کورسش سیاسیه. آره. اعتراضیه ولی این که میخونن سیاسی دیستوریه. آره به نظر ما حالا بنده حقی یادت نره آدم وحشی ترین حیوان جنگل کاسه سرتونو میکنم جام شراب گاو درسته میچرخه رو آتیش قافیه خیلی قشنگ. این آدم از همه حیونا وحشی تر دیگه. حلبتو جام شراب کاسه میکنم جام شراب میکنم نوش میکنم. اوف چقدرم حال میده. رو آتیش قافیه ها مثل سیخ فولادی شکارچی ماه رمیشه ساکته دریا قپیر قبل سونامی. چه پانچی بود. چه قشنگ گفت این تیکه رو. پانچ نمیشه نه؟ آره دیگه میشه گفت پانچ. میشه گفت زد مثلا. آره ولی خب به خودی بود. به گل خودی میگم. آره دیگه. ولی قشنگ گفت این بیتای من چی میشه دیگه سوراخ میکنه.
این آهن چی یادم فولادی میزنه سوراخت منظورش میکنه. که من نیستم فکر نکنید که مثلا ترسیدم و قرخیدم. هستم یه ولی پادشاه هیچ وقت خودشو مثلا نمیندازه جلو، اول وزیر وزرا و سربازا رو میندازه ببینه خبریه یا نه. بچه هامون توی کمی زیادن داره همه پلیس رو میزنیم میدوزیم براشون کفن. بچه هامون توی کمی زیاد من نتونستم اصلا کاور رو با آهنگ منم نتونستم. نمیتونم کاور رو از اول موزیک دارم توجه میکنم که یه چیزایی ازش بفهمم، نمیتونم. فقط این که مثلا ولی اصلا سرباز کاور به موزیک احساس کنم خیلی نمیخوره. ولی کاورش خوبه. کاورش خیلی قشنگه ها. کاورش اگه بتونی رمزگشایی کنی واقعا خوبه کاورش. این که مثلا قرمز این وسط افتاده معنیشو نمیدونم کسی رو زدن اونجاست یا نه، یه نفر همین میگه کم بچه همه کردن کمین میزنیم زمین میکنیم کفن دیگه همینه دیگه. یادن دوره همه پلیس رو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. اصلا نکن خیلی اول خیلی بدون بسم الله شروع کرد، آخرش بدون بسم الله خدافظی کرد. صدق الله العلی العظیم. یهو نه خدای ترکشون عالی واقعا، دستشون محشر بودن. سه تاشون بگیم مهدیار رو دست نندازیم. مهدیار واقعا قشنگ تنظیم میکنه. مهدیار اصلا تو این ترک قشنگ رقصید مهدیار. آره خود مهدیار مالی بود. ولی بچه‌ها من یه زومی کنم ببین. آره خیلی برام جای سوال شد که مثلا کاور خیلی حرف توشه ولی من نمیتونم پیدا کنم واقعا. نتونستم پیدا کنم، باید بیشتر روش کار کنم. اگه اطلاعی دارید از کاور به من بدید. سعی مثلا کاور شناس. آره کاور شناس ایران باستانه. مثلا نقش شناس اون. برای چه مغز داشته طرف چی کاور زده؟ آره کاورش قشنگه، خدای قشنگه. آره اصلا من مغزم رگ به رگ میشه دقت میکنم. ببین اینجا فاصله هاشون هم نوشته، فاصله سربازا و فلش کشیده و قشنگه. باستان شناسا میفهمن. بچه‌ها مرسی که تا آخر ویدیو با هم بود. اگر ویدیو خوشتون اومد لطفا لایک و کامنت یادتون نره. اگه چیه؟ آره دیگه. لایک 100% دیگه. لایک کنین لطفا، ما رو سابسکرایب کنین تا ویدیو بعدی. خدافظ. منم میتونم خدافظ کنم. دوستتون دارم تا ویدیو بعد. خدافظ. خدافظ.